از روز اولی تاسیسی برنامه بسیار میخواستیم، آرزو میکردیم، نیت میکردیم که یک چهره در مهمانی ما، در صحبت ما باشند. اما این وقت نصیب بود است که با نشر 31 برنامه چراغ تابان راست آمد. دوستان عزیز و ارجمند، امروز در مهمانی ما، در پهلوی ما و همصحبت ما دیرکتور مرکزی تعلیمی اکادمی مرادی، گیرنده جایزه به نام کمال خوجندی، پروفسور دانشگاه دولتی خوجند، دکتر علم‌های فیلولوژی، استاد نظام‌الدین مرادی. السلام علیکم. و علیکم السلام و درود فراوان. سپاس. استاد خوش آمدید. تشکری بپایم. من از صمیم قلب گفتم این خواهش ما بود، ذوق ما بود، آرزوی ما بود که از روز اولی تأسیسی برنامه می‌خواستیم که شما یک لحظه در پهلوی ما باشید، با شما یک صحبت داشته باشیم. شکر که امروز دیده به دیدار هم رسیدیم. من هم راستی گپ خیلی شاد هستم. چند برنامه‌های شما رو سلسله‌ای می‌بینم و تمنا میکنم که همیشه کارتان پیشرو باشد و به شرافت همین منبر، نام این برنامه رو منبر نامیدم، ممکن منبری سخن. بله. بگذار به شرافت این منبری سخنی که شما تأسیس دادید، البته به شرافت سرپرستان، سبب رشد فرهنگی و آبادی معرفتی مفکوره جوانان عزیزی ما باشد، چون که چهره های ماندگار طریق این برنامه شما باز بیشتر به خلق معرفی می شوند، باعث مسرت و شادی است. سپاس استاد. و ما با دستگیری به واسطه مرکزی صدف هفته یک مرتبه روی اکران تلویزیون آسیا آمده ایستادیم. تورایف نایم جان گفارویچ، من امینم که یک رابطه زیچی دوستگی داره. بله، من افتخار میکنم که چنین افراد، چنین اشخاص هستند که جامعه ما با امید به فردای سعادت بخش نگاه میکنند. نایم جان که تورایف از انسان‌هایی هستند که واقعا هم عالم هستند، هم صاحب کار هستند و یکی از اولین مؤسس‌های دندان پزشکی خصوصی در سوق زمین به اعتبار می روند و افتخاری همه دوستان حساب می شوند و ما نیز ایشان را به حیث دادرشان خیلی دوست می داریم. سپاس. بگذار همین محبت نسبت همدیگرتان الهو کم نگردد. تشکری بپایم. استاد ارجمند، امروز با شما میخواستیم، چون شما استاد سخن هستید، سخندان، سخن سنج، سخنور، بابت سخن خواستیم صحبت داشته باشیم، بابت آداب سخن. بله. فکر و اندیشه های شما رو کنیم که سخن من چی آداب دارد و چگونه باید باشد. اگر در بابت آداب سخن حرف زدنی باشیم، تشکر محمود خانی عزیز. حسین واعظی کاشفی، یکی از پیروان و هم مسلکان شیخ جامی، 600 سال قبل در بابت آداب سخن خیلی حرفای شایسته گفتند. خود آداب سخن صدها صحیفه نوشته شده است. اکنون تصور کنید که بی‌واسطه درباره آداب سخن اگر انسان صحبت آراستن خواهد، ساعتها و برنامه‌ها کمی میکند. ما میتوانیم غیر از آثار حسین واعظی کاشفی به یکی از نثرهای اخلاقی بی‌نظیر ادبیات فارسی و تاجیک به قابوسنامه نگاه کنیم. به قلم انصرالمعالی کیکاووس فراوان از آداب سخن حرف می رود. می توانیم به سیاستنامه نظام الملک طوسی قریب 30 سال وزیر بی‌بدل سلطنت سلجوقیان بودند. کان و گنجینه آداب سخن است. می توانیم به نصیحت الملوک امام غزالی نگریم که راهنما و هادی سخنوران است. و البته آغاز سخنوری چنین حساب میکنم به حیث ادبیات شناس، البته اشعار سردفتر ادبیات فارس و تاجیک استاد ابو عبدالله رودکی است و همچنین شاهنامه بی‌زوال حکیم فردوسی طوسی. کسانی که میخواهند منظوری کمینه جوانان، شاگردان، دوستان، مخلصان، البته مراجعتی کمینه هرگز به استادان نیست، به جوانان است، به شاگردان است، مکتبیان است، دانشجویان است. اگر آثار کلاسیکانی ما را خوانند، متوجه باشند کان آداب سخن است و چون
نزدیک میشویم به هدف سوال شما. کسی که سخنور است یا سخنگستر است یا سخنشناس است یا سخن پرداز است، پیش از همه باید خودش مملو از محبت بر سخن باشد. در نظر است قلبش پر از مهر بر سخن باشد. امروزها بعضا متاسفانه محمود خان، شما ما یعنی که شیفتگانی صحنه هستیم. بعضا میبینید که همین یعنی که همین تلفن را میگیرند، در دستشان تلفن است، در یک دستشان میکروفون است. در محفل های مردمی، توی و معرکه ها میکروفون در دست، یعنی که سراپا میخوانند و روایت می، شعر می. البته خوب است، البته خوب است، لیکن باید سخنور، راوی، برنده، سخنشناس، کسی که میخواهد که با سخن به مردم خدمت کند، او خودش باید ایدئال باشد، نمونه باشد. یعنی که برای برآمدش کاملا باید آمادگی گیرد. مثلا کمینه در مرکز تعلیمی من اکادمی مرادی همه وقت به شاگردان میگوییم که شمایان حقوق یک چیز را از یاد کردن دارید و خلاص، شعر را فقط شعر از یاد کردن ممکن. روایت، حکایت، قصه ها باید به طریق سبک و اسلوب خودتان نقل شود، به کلمه های خودتان نقل شود. کسی که روایت و حکایت و قصه ها را از یاد میگوید، او هنوز در آستانه سخنوری است. حالا از در سخنوری به قصر سخنوری وارد نشده است. برای همین دانش را، زمینه های معرفت را قوی کردن در کار است. یعنی کمینه در اول شخصیت سخنور رو در مسئله آداب میگذارم. یعنی که خود شخصیت سخنور و سخنگستر و سخنور باید که نمونه عبرت باشد. خودش یک کان و خزینه علم و دانش باشد. از بالایش، چنانه که در عرفیت ما میگویند، از بالایش کار کند، بیشتر مطالعه کند، با دانشمندان هم نشین شود و در همان وقت میتواند که یعنی که او خزینه پیدا کند، تا طریق آن خزینه به مردم خدمت میکند. بعدا مهارت پس از این میایستد. تشکر زیاد. استاد ارجمند، ایسوری سپاس برای بیان فکر و اندیشه هایتان. شما بیهوده تلفن موبیل رو به دست نگرفتید و آنان رو مثال نآوردید. این من فکر میکنم که البته بیهوده نیست. خب چندان قناعتمند نیستید از بعضی از سخنگویان جوان؟ سخنگویان جوان واقعا دادرکان و خواهرکانی هستند که با محبت به صحنه آمده ایستادند. لیکن سخنور باید پیش از همه دانا و با معرفت باشد. درست. یگانه امروز راویان هستند که به فنگرام خدمت میکنند و کار میکنند. یعنی که آنها باید گنجینه علم و معرفت باشند. سخن چی است؟ سخن این علم و گنجینه است. علم و گنجینه چی است؟ هادی است، راهنمای مردم است، چراغ است، چراغ روشن است، چراغ تابان است. از همین خاطر آن را در شکل بهترین ما باید به مردم نشان دهیم. دیگران نگاه میکنند، سخنور را مورد اعتبار قرار میدهند. سخنور این پیش از همه، اگر کتاب‌هایی را که من در آغاز برنامه گفتم، همه بزرگان ما سخنور را پیش از همه به حیث انسان‌های صاحب دانش و صاحب فضیلت شناختند. بزرگان ما همشان سخنور و سخن پرداز بودند. برای همین خب سالهایی که مثلا شما جوان بودید، البته سخندان ها رو با رادیو ها، با تلویزیون ها با کار قبول میکنند. طلبات زمانی جوانی شما چگونه بود؟ امروز چگونه است استاد؟ بله، من در این لحظه ها یکی از استادانم را در ساحه رادیو و تلویزیون به یاد آوردنی هستم. معلمه عزیز و ارجمند خانومه فاضله، یکی از سخنوران واقعا صاحب فضیلت، استاد من منوره خان میرزا عمر هستند. صنف هفتم بودم. آن کس مرا به خانه رادیوی ولایت دعوت کردند. در آن وقتها برنامه زنگوله را میخواندم. بعدا در صنف‌های 10 و 11 گفتارهای ادبی را ادامه دادم. بعدا تلویزیون ولایت درهای خیش را به خدمت مردم به شرافت استقلالیت باز کرد و بعدا در تلویزیون ولایت به کار شروع کردم. همیشه رژیسوران نامی، استادان سخن
کوشش میکردند که مایان جوانان در آن وقت جوانان رو راهنمایی کنند. یعنی که انسان باید همیشه آماده باشد به کدام نمودی محفل می رود، به کدام نمودی معرکه می رود. او سالگرد است یا یادبود است یا بزم عروسی است یا آشی توی به اصطلاح ما یا آشی نهار است یا مثلا یگان جشنواره است یا مجلس است یا خواندن اخبار است. یعنی که این ژانرها از همدیگر تفاوت میکنند. به همه اینها باید که شخص یعنی که آمادگی بیند، یعنی که بغاج علمیش باید که توانا باشد و سخنوری حقیقی آن است که از همه حالت ها برآمده تواند. یعنی که کیست؟ از راوی کلا تفاوت میکند. سخنوری حقیقی شخصی است که کدام موضوع رو برای آید همیشه آماده است. کدام موضوع یک بار استید دفتر میبینم، حاضر ما یک بار کتاب ما یک حاضر بینم از یادم برآمد یا حاضر یک دقیقه گفته چون مثلا دستش را به کیسه انداخت یا تلفنش را به دست گرفت، او هنوز یعنی که به حد کمال نرسیده است. سخنوری حقیقی محمود خان این دانشمند است. اکنون راوی کیست؟ راوی باید به درجه سخنور برسد. اما نه همه دانشمندان سخنور هستند. سخنوری این الکی مهارت است، این هنر است، این فرهنگ است، این فضیلت است. دانشمندانی هستند که در صحنه نمیتوانند که مثلا مردم رو به خود جلب کنند. یعنی که سخن کردن، در صحنه برآمد کردن، با سخن سحر کرده، مفتون کرده توانستن، این واقعا مهارت خداداد است. از همین خاطر برای این علم، دانش، فضیلت، حکمت در کار است که سالیان زیاد این انسان باید آن را آموزد. خب البته ژانر برنامه‌های تلویزیونی و رادیویی هم از همدیگر کلاً تفاوت دارند. مثلا طرز اشتراک کردن در برنامه اخبار کلاً دیگر است، در برنامه‌های فرهنگی کلاً دیگرگونه است. اما مشاهده می‌نماید که مثلا هستند راوی‌هایی که سبک و اسلوبشون به همون برنامه راست نمیاد، اما همون برنامه رو پیش میبرند. با چشمتون افتاده است؟ هستند. البته نام این جوانان عزیز رو گرفتن از روی آداب نیست. همشون انسان‌های خوب هستند. امروز کوشش میکنند که با سخنشون معرکه ها را آباد کنند، محفل ها را آباد کنند، لیکن بعضا به سبب ژانر رو تفاوت کرده نتوانستند. من ژانری که باید که در رادیو برآمد کند در تلویزیون برآمد میکنند، ژانری که باید که در تلویزیون برآمد کنند در رادیو برآمد میکنند، ژانری که باید که در صحنه تئاتر برآمد کنند طریق صحنه برنامه تلویزیونی برآمد میکنند. ژانری که باید که در صحنه تئاتر برآمد کنند مثلا در ورزشگاه‌های بزرگ مثلا برآمد، یا که مثلا در یک اودیتوری یا یک سمینار یا یک ترینینگ. همه این ژانرها از هم دیگر تفاوت میکنند. یعنی که باید مشق بی سابقه داشته باشند. مشق بی سابقه. مثلا ما در اکادمی مرادی با شاگردان عزیزمان غیر از تجربه های خودمان در شکل موافقتاری سینتز، مثلا نظریه های یکی از بزرگترین استادان سخن در عصر 20 نظریه های دیل کارنگی را از کتابشان میگذاریم. مثلا نظریه های ناپلیون هیل رو میگذاریم. این همش در شکل موافقتاری سینتز و گرمانی است. یعنی که با کلاسیکانی خودمون موافقت میکنیم. سعدی چی میگوید، حافظ چی میگوید، جامی چی میگوید، خیام چی میگوید، نظامی گنجوی درباره سخن چی میگوید. آنها به سیستم سخنوری اروپا و امریکایی ها اعتبار زیاد دادند. اکنون بینید وقتی که به زبان روسی باشد هم اوراکی موتیواسی میگویند، یعنی که درس های تحرک، یعنی که انسان را قلبی گرم میدهد، مثلا به حرکت می آورد، وادار میکند، حیات را در نظرش گرم تاب میدهد. به اکثریت انا همون مثلا درس های موتیواسیونی نگاه میکنید، مثلا بیزنس ترینرهای خیلی مشهور برآمد میکنند اروپا، امریکا یا داخلی. 70-80% گنجینه هایی که در خودمان نهفته است. یعنی که به سبب آنکه خودمان شاید به قدری ضرورت وارد نیستیم، همون گنجینه های ما در شکل انتقال، در شکل گیبرید یعنی که رفته است، آنها برای آن استفاده میکنند. کلاسیکانی ما
درباره سحر سخن، درباره آداب سخن، درباره مهارت سخن خیلی حرفای شایسته و زیاد گفتن. مثلا سخن زهر و پازهر و گرم است و سرد، ابوشکوری بلخی قبل از رودکی زندگی کردن. سخن قریب 12 عصر می شود. سخن زهر و پازهر و گرم است و سرد، سخن تلخ و شیرین و درمان درد. کجای این بیت به شرح و تفسیر نیاز دارد؟ 12 عصر قبل قریب 1200 سال می شود همین بیت نوشته شده است. یعنی که سخن هم زهر است و هم پازهر است. با سخن انسان می تواند متاسفانه انسان را به هلاکت رساند، یعنی که از ناجای استفاده کردن سخن. پازهر چیزی که ضد زهر است، یعنی که تاثیر زهر را میکشد، یعنی که عمر میدهد، حیات بخش. یعنی که سخن هم کشنده است هم حیات بخش است. سخن زهر و پازهر و گرم است و سرد، هم گرمی میدهد هم سردی میدهد. سخن تلخ و شیرین و درمانی درد. از همین خاطر حکیم سنایی میگویند که قدر سخن گر نکند مستمع، قدرت نطق از متکلم مجو. شما دل و جانتان کاهانده وقتی که در نزد اودیتوری برآمد میکنید و وقتی که شنوندگان در آنجا محب نیستند بر سخن، بهتر است که سخن را قطع کنید. یعنی که سخن گوهر است. سخن گوهر است، سخن را به گوهر شناس دادن در کار. یعنی که سخن را اوال کردن نشاید. سخن از عرش برین آمده است، بحر پاکان به زمین آمده است. از همین خاطر گر سخن جان نبود، مرده چرا خاموش است؟ سخن را بزرگان ما با جان برابر کردن. شخصی که فوتیده است سخن نمی کند که، یعنی که سخن با جان توأم است، یعنی که جان توأم است. این همه وابسته به قدر سخن. خب اگر ما وابسته به قدر سخن حرف زنیم، تا کدام اندازه امروز مردم ما به قدر سخن میرسن از نظر شما؟ من در اینجا اول اجازه فرمایید سخنی مهمتر از اینها را بگویم. هر پیام اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان را میبینیم، میشنویم و به اکثریت شاگردان دانشگاهی و اکادمیامان میگوییم که هر یک برآمد پرزیدنت معظم کشور را ببینند و نغز بشنوند و طریق روزنامه ها بخوانند. پس هدف من از این بیانات در چی است؟ هر بار در برآمدشان پیشوای ملتمان به جوانان مراجعت میکنند، قدر علم را میگویند، اشاره میکنند که جوانان ما با معرفت باشند، زباندان باشند، پیشرو باشند، به قدر وطن برسند، برای آبادی کشور محبوبمان تاجیکستان عزیز خدمت کنند. درست. اکنون سخن هم همین است. امروز هم استادان هم جوانان یکی از بهترین راه‌هایی که می‌توانند برای آبادی فضای فرهنگی واقعی جامعه ما خدمت کنند این سخن است. انسان با سخن به مردم فرهنگ می‌دهد. انسان با سخن به مردم علم و دانش می‌بخشد. انسان با سخن دل مردم را گرمی عطا می‌کند. انسان با سخن مشکلات دوستانش را آسان می‌کند و راهنمایی می‌کند. انسان با سخن حیات می‌بخشد. چون سخن همین قدر قدرت و توانایی داشته است، از همین خاطر شخص سخنور باید احتیاط باشد که چی میگوید و چی گفتن میخواهد. هر یک سخن او باید که سبب سعادت مردم باشد، نه سبب زوال او. استاد ارجمند، وابسته به موضوع سخن اینقدر از قلب و از دل که حرف زده استادید، بیننده های ما و گروه ایجادی ما دانستن میخواستیم که خودی سخن به استاد نظامی‌الدین مرادی چی داده توانست تا امروز؟
وقتی که صنفی چهارم بودم معذرت وقتی که صنفی چهارم بودم شادروان پدرم استاد مرادی خوجندی مرا به پهلویشان گرفتند و وقتی که صنفی چهارم بودم محمود خان شادروان پدرم استاد مرادی خوجندی مرا به پهلویشان گرفتند و درسی نه به فکرم نمیشود. کمینه در این فرصت ها به تماشابینان گرامی مراجعت کردنی هستم، چون که یک روزنامه‌نگار جوان و راوی عزیز و دوست داشته ما اگر به لهجه خوجندی گویم اوکاجان بهترین من محمود خان با کمینه هم صحبت شدن را لایق دانستند و خودم را شرفیاب حساب میکنم. به یاد میارم وقتی که صنف چهارم بودم شادروان پدرم استاد مرادی خوجندی به پهلویشان گرفتند و درس گلستان شیخ سعدی را به من آغاز کردند. صنف 4 لیکن پدرم مرا از چاپ سنگی دستخط می آموزانیدند، به خط فارسی می آموختیم. شیخ سعدی را کل شرقشناسان عالم افصح المتکلمین می نامند. زیباترین سخنوری قلمروی جهانی فارسی تاجیک است. پدرم از همون کار را آغاز کردن. صنف 4 هستم. هم علم می آموختم، حکایت از خود می کردم، شعرهایش را حفظ می کردم، برابر سخنوری را می آموزانیدم. همین اساسی پرینسیپی سیستم اکادمی مرادی است. ما در اکادمی مرادی مهارت سخنوری را می آموزیم. در صحنه چگونه باید برآمد کنند، چگونه صحبت کنند، چگونه نترسند، چیکار کنند که نمی ترسند، آداب معاشرت، عائله داری، خانه دار شوی. اکنون وقتی که از خودم پرسان شدید همون زمینه شد و محبتم بر ادبیات زیاد گردید و بعدا خدا را شکر اولین اختصاصی من زبان و ادبیات تاجیک است. در فیلولوژی تاجیک تحصیل کردم. بعدا کوشش کردم که در همین روند پیروی پدری بزرگوارم باشم و خدا را شکر پیوسته مطالعات میکنم. محمود خان به کلی شاگردان میگوییم مطالعات را هرگز ترک نکنند، برای آبادی وطن خدمت کنند، با سخن خدمت کنند. سخن این هنر است. بله. سخن این فرهنگ است. سخن این سعادت است. درجه اولینش راوی باشد، درجه نهاییش سخنور است. سخنور بودن یا راوی شدن این سعادت است. میتواند که با وجودش، با قلبش، با سخنش، با فرهنگش، با سیمایش، با ظاهرش، با باطنش، با سیرتش به مردم خدمت کند. این سعادت بزرگ است و من خویش را سعادتمند و سعادتیار حساب میکنم. سلامت باشید. بزرگ که همیشه سعادتمند باشید، همیشه سعادت یار شما باشد و تمنا میکنیم که با وقتی ما شاگردانتون با وقتی صنعت سخنوری شما همیشه سالم باشید، بردم باشید و همیشه آماده خدمت خلق عزیز ما باشید. محمود خان عزیز تشکر زیاد. از آن سبب که من پیوسته در علم هم کار میکنم، همین سال آخر در یک جایگی با خونجانجاو، این کس یکی از عالمگان ادبیات فارسی تاجیکی ما در جمهوری مردمی چین زندگی میکنند، در یک جایگی کتاب نوشتیم. این به زبان روسی آماده شده است. زراتشتریزم и персидская таджикская литература в Китае. سالهای زیاد من تاثیر ادبیات فارسی تاجیک را به سرزمین چین و غرب چین می آموزم. به برنامه شما خواستم که دست خالی نیایم. امیدوار هستم که کار می دهد. از دعوتتان سپاسمند هستم. شاد و آباد باشید و حیاتتان همیشه مثل امروزها با سخن منیر و منور باشد. عرضی سپاس. این البته نه تنها برای من
барои гурӯҳи эҷодии барномаамон як тӯҳфаи беҳтарин гӯем, ҳам иштибоҳ намекунем. ташаккури зиёд. сипос. раҳмат. ташаккур. Бинандагони азизу арҷманд, албатта ман аз номи шумо ҳам ба ҳамсӯҳбатамон, ҳамнишастамон, устоди арҷмандамон, сухандон, суханвар, суханшинос Низомиддин Муродӣ исори сипос баён менамоям, ки барои мо, барои барномаи мо вақташонро ҷудо карданд. Як бор дигар хуш омадед устод. сипоси фаровон. ташаккур. Бинандагони арҷманд ёдовар мешавем, ки чун ҳар вақта мо бо ташаббуси бевоситаи маркази стоматологии Садаф рӯи экрани шумо омадем ва умед бар он мебандем, ки ҳафтаи оянда ба мо муяссар мегардад, ки бо дигар симо боз ҳам суҳбате ороем ва як мавзӯи дигарро матраҳ намоем. То нашри оянда саломату сарбаланд бошед. барои